سلام به شما عزیزان در هر کجای ایران که به تماشای تفسیر خبر نشسته اید و هر کجای جهان. جمشید چالنگی هستم در ساعت پیش رو همراه با میهمانان این شماره تفسیر خبر. چون سنت همیشگی بررسی خواهیم کرد آخرین خبرهای مربوط به ایران و مردم ایران را، چه در عرصه داخلی و چه در عرصه منطقه‌ای و بین المللی. آقای حسن روحانی در نیویورک است. همراهان او نیز ملاقات‌های انجام دادند با برخی از مقامات کشورهای مختلف. آیا آقای روحانی و پرزیدنت اوباما دیدار خواهند کرد؟ آیا این دیدار می‌تواند گره‌گشای رابطه برقراری رابطه میان تهران و واشنگتن باشد؟ و آیا در صورت برقراری چنین رابطه‌ای مشکلات مردم ایران حل خواهد شد؟ آیا حکومت ایران آمادگی آن را دارد که آنچه را که سیاست اتمی یا لجاجت اتمی جمهوری اسلامی خوانده شده است کنار بگذارد و سیاستی را که به سود مردم ایران است در این زمینه در پیش بگیرد، آنگونه که مفسرین گفتند؟ این نکته را که سیاست اتمی ایران چیزی جز زیان برای مردم ایران نداشته است. در عرصه حقوق بشر همزمان با سفر آقای حسن روحانی، حجت الاسلام حسن روحانی به نیویورک، گروه دیگری از زندانیان سیاسی آزاد شدند. آیا این روند پس از بازگشت آقای روحانی به تهران ادامه خواهد یافت و ایران شاهد آن خواهد بود که هیچ زندانی سیاسی در سلولهای اوین، قزلحصار، شهرستانهای ایران به سر نخواهند برد؟ آیا آزادی اندیشه نخستین حق بشری، حق انسان ایرانی محترم شمرده خواهد شد؟ آن سوتر در برابر آنچه که نرمش قهرمانانه توسط رهبر جمهوری اسلامی نامیده شده است، آقای محمد رضا نقدی رهبر یکی از نهادهای تشکیل دهنده حکومت فقیه در ایران گفته است اگر سخنان رهبری جمهوری اسلامی به صلح امام حسن تعبیر شود، آنان که چنین تعبیری دارند تو دهنی خواهند. با من و شما هستند آقای حسن اعتمادی، تحلیلگر سیاسی در استکهلم سوئد، و آقای کیکاووسی عزیز، سیامک کیکاووسی عزیز، فعال حقوق بشر در نیوکاسل انگلستان. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. سلام میگیم به شما آقای اعتمادی عزیز. سلام به شما آقای چلنگی عزیز، سلام به میهمان برنامه شما آقای کیکاووسی و به هممیهنان عزیزمون و بینندگان برنامه جناب عالی. من این رو اعلام بکنم همینجا که با تغییر ساعت در تهران بینندگان گرامی قطعا در جریان هستن که برنامه ما ساعت 8:30 دقیقه به وقت تهران پخش خواهد شد، نخستین پخش تفسیر خبر در ایران. آقای اعتمادی، آقای روحانی در نیویورک پس از احمدی نژاد، محمود احمدی نژاد، سخنان بسیار بوده در مورد انتخاب آقای روحانی به جانشینی آقای احمدی نژاد. آیا اونطور که گفته شده آقای روحانی هم سمبل یا نماد انتخاباتیشون کلید بوده،
آیا واقعا کلید اصلی برای حل مسائلی که ناشی از سیاست اتمی ایران بوده در دست آقای روحانی است، مسائلی که با غرب داشته، یا خیر این یک ترفند سیاسی است اونطور که اسرائیل میگه برای وقت کشی، کسب وقت برای دست یافتن به بمب اتمی؟ جناب چالنگی، همونطور که میدونید جناب روحانی پیش از سفرشون ابتدا در مورد اهدافی رو که از این سفر دارن در گفتگوهای مطبوعاتی مطرح کردن و ما در بین نکات اساسی سیری که ایشون در برنامه خودشون و اهدافی رو که میخوان در جلسه سازمان ملل مطرح بکنن هیچ نکته تازه‌ای رو نمی‌بینیم. همونطور که اطلاع دارید آقای روحانی قرار است که در این اجلاس بین المللی به این نکات بپردازن، از جمله اینکه اهداف ملت ایران رو و به اصطلاح چهره، به قول ایشون چهره واقعی مردم ایران رو به جهانیان بشناسونن و پس از اون اعلام بکنن که ایران به عنوان محور ایجاد ثبات و امنیت در منطقه است. و نکته بعدم اشارهشون است به مسئله نتایج تحریم‌های اقتصادی که از سوی امریکا و جامعه بین المللی در مورد ایران انجام گرفت. بنابراین این سه محور اصلی بحث‌های آقای روحانی در اجلاس نیویورک خواهد بود در سازمان ملل. من فکر نمی‌کنم در دوره‌های گذشته، حتی در دوره ما قبل آقای روحانی، اگر آقای احمدی نژاد هم در این جلسات شرکت میکردن که کردن و رکورددار بودن ایشون هم طور که شما میدونید برای شرکت در جلسات سالانه سازمان ملل، بیشتر از این چیزا مطالب دیگر رو گفته باشن. یعنی ما هیچ نکته جدید و تازه رو در برنامه آقای روحانی نمیبینیم که بخوان مطرح بکن. در جستجوی چه نکته جدیدی شما هستین یا کسانی که خواستار نکته جدیدی هستن؟ یعنی چه باید انجام بشه که بگیم این نکته جدیدی، چه تحولی باید بشه، چه اقدامی باید بشه؟ ببینید، همونطور که میدونید اساسی ترین خواست جامعه بین المللی از جمهوری اسلامی در شرایط کنونی روشن کردن مسائل مربوط به فعالیت‌های اتمی و هسته‌ای حکومت اسلامی ایرانه و این اصلی ترین مسئله است که اونها در نظر دارن و شرایطی از قبل مطرح کردن و دولت ایران هم یا دولت‌های ایران هم همواره در برابر این خواستها مقاومت کردن و همین الان هم شما از میون صحبت‌ها و موضع‌گیری‌هایی که صورت می‌گیره می‌بینید که هیچ گونه تجدید نظر اساسی در باره سیاست اتمی رژیم ایران دیده نمیشه و با اینکه آقای ظریف هم به عنوان مسئول بررسی پرونده است، بله، در سایت فیسبوکی خودشون، در صفحه فیسبوکی خودشون مطرح کردن که حل مسائل مورد اختلاف و بحث بین ایران و کشورهای دیگر که کشور دیگر قطعا امریکا در رأس اونها قرار داره به این سادگی نیست. یعنی خود آقای ظریف هم میدونید که پیش از تشکیل جلسه سازمان ملل در پیش از اونم با مقامات کشورهای 5+1 مذاکراتی داشتن و بعد از این گفتگوها به یک چنین نتیجه میرسن و بلافاصله این موضع خودشون رو در صفحه فیسبوکیشون مطرح کنن. آقای اعتمادی، پرسش من این هستش که اینی که آقای ظریف گفته بله، اینی که آقای روحانی گفته بله، پرسش اینه که این کلید چی هست؟ یعنی اینکه این مسئله حل بشه، یعنی ایران باید آیا بیاد مثل عراق تمام پرونده های هسته‌ای و اتمی خودشو بذاره در اختیار آمریکا یا سازمان ملل، یا مثل لیبی که چون این کرد بگه آقا ظاهر و باطن همینه که داریم؟ البته به سرنوشت رهبران هر دو کشورم بعد از این کارشون هم میشه توجه کرد، ولی چه باید بکنه ایران که ببینید آقای شالنگی؟ بله درست شد، بفرمایید. ببینید، در گذشتم کشورهای غربی پیشنهاداتی رو برای حل این مسئله داشتن. یعنی هیچگاه کشورهای غربی برای استفاده صلح‌آمیز از نیروگاه اتمی ایران و از فعالیت اتمی ایران باش موافقت مخالفتی نداشتن.
بله ولی با توجه به سیاست‌های پنهان و مخفیانه‌ای که ایران از روز نخست در رابطه با مسئله فعالیت‌های اتمی خودش نشون داد، این منجر به یک نوع بدبینی نسبت به سیاست‌های اتمی ایران در بین جهانیان شد و در طی تمام این سال‌ها هم هرگز ایران نخواست که با مسئولین و مقامات سازمان‌های بین‌المللی و نمایندگان کشورهای غربی در این خصوص به یک گفتگوی سازنده و همراه با تفاهم و بسیار شفاف برسه، یا حالا شفاف، و در نتیجه همین بدبینی ها باعث شد که دنیا به نوعی نسبت به فعالیت های اتمی ایران دچار شک و تردید و بدبینی بیش از حد بشه و با توجه به عملکرد رژیم ایران و لجاجتی که در خصوص غنی‌سازی اورانیوم تا حد 20% هم از خودش نشون داد و ازدیاد به اصطلاح تعداد سانتریفوژها و فعالیت‌های مخفیانه دیگر، به هر حال این نشون دهنده این بود که ایران سر سازش و به اصطلاح گفتگوی سازنده برای حل این مسئله نداره. بنابراین غرب همچنان مانند گذشته انتظار داره که ایران بتونه ثابت بکنه که فعالیت‌های اتمی اون صلح‌آمیزه. به اتفاق شما به نیوکاسل میریم. با من و شما و بینندگان ما هستن آقای سیامک کیکاوسی. این دومین بار هست که ایشون در تفسیر خبر هستن. در برنامه پیشین متاسفانه نقص فنی مختصری بود که بینندگان ما، چون برنامه متعلق به خود شما است، بر ما خواهید بخشید این نقص های فنی که پیش میاد. به زودی اینها به طور کامل برطرف خواهد شد در استودیوهای جدید ایران فردا. آقای سیامک کیکاووسی فعال حقوق بشر در نیوکاسل هستند، از کسانی هستند که فعالیتشون رو اهل تبلیغ برای خودشون نبودن و نیستن، چون فعالیت حقوق بشر نیاز به کار پشتکار داره که ایشون داشتن و کارهای بسیار زیادی کردن. امیدواریم روزی در این زمینه بیشتر توضیح بدن، وقت باشه که توضیحات بیشتری بدن و همچنان ادامه. به اتفاق شما خوش آمد میگیم به آقای سیامک کیکاوسی عزیز. من هم سلام دارم خدمت شما آقای شارلنگی و مهمون گرامی و بیننده های عزیزتون. آقای کیکاوسی بازم در خدمتونم. خواهش میگم آقای کیکاوسی عزیز، ببینید آقای روحانی به تهران، به نیویورک رفته. پیش از رفتن ایشون چند تن از زندانیان سیاسی آزاد شدن، بیشتر باز در تهران، و الان هم همزمان با بودنشون در نیویورک یا در راه نیویورک که بود ایشون، خبر آمد که چندین زندانی سیاسی دیگه هم آزاد شده. اینی که زندانی سیاسی اساساً چرا گرفته شد؟ چرا کسانی زندان میرن؟ به خاطر عقاید سیاسیشون، مذهبشون، افکارشون، اندیشهشون، نوشته‌هاشون، سخنانشون، یک بحث دیگه است که اساساً نباید چنین باشه. ولی استقبال میکنن همه فعالان حقوق بشر از این اقدامات. آیا اینها یک اقدام سیاسی است، یک مانور سیاسی است همزمان با سفر آقای روحانی، یا منصفانه شما میتونید تشخیص بدین یک اقدامی است که میتونه ادامه داشته باشه و همینطور ریشه‌کن بشه این مسئله زندانی سیاسی داشتن در ایران؟ کدوم یکی از این؟ یک حکومت دیکتاتوری و مستبد مطمئنا نمیتونه در چارچوب آزادی‌های سیاسی و نداشتن زندانی سیاسی ادامه به حیاتش بده. در نتیجه کارهایی که الان انجام دادن و زندانی‌های سیاسی که الان آزاد شدن، و همونطور هم که میدونین اکثر اینها که آزاد شدن زندانی‌های سیاسی شناخته شده هستن در سطح بین‌الملل و سازمان‌های متفاوت در پی آزادی اینا از بند بودن، در حالی که در ایران ما هزاران زندانی گمنام داریم یا با معروفیت کمتر، شناخت کمتر، که و من دیروز از سازمان عفو بین‌الملل لندن ایمیلی داشتم در رابطه با اعدام یا امکان اعدام شدن چند هموطن کرد در همین یکی دو روز آینده، که تشویق میکردن فعالان اعضای سازمان عفو بین الملل
با نوشتن نامه یا اطلاع رسونی از این جنایت جلوگیری بکنن. در نتیجه کارهایی که ایشون کردن در زمان حرکتشون به نیویورک و برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل چیزی نیست جز یک بندبازی سیاسی، و مطمئن باشید که هیچ گونه آزادی سیاسی، فعالیت سیاسی و یا حداقل‌های خواستای حقوق بشری این رژیم نمیتونه به مردم بده، چون نقطه ضعف و نقطه نابودی هر مستبد یا سیستم دیکتاتوری چیزی نیست جز آزادی. آزادی یعنی چی؟ یعنی به تعبیر شما از آزادی به چی هست؟ یعنی بله، تعریف کلی از آزادی که منم با اون موافقم اینه که شما آزادی عمل و گفتار هر چیزی رو داشته باشید تا جایی که به اطرافیان شما، همسایه شما و همشهرهای شما ضررهای مالی و جانی نزنه. بله. خب ببینیم، مثلا اینه، یک حکومتی در ایران بر سر کاره که مثل هر حکومت ایدئولوژیک میگه من خط و ربطم این هستش، مشروعیتم هم از مردم گرفتم چون رفتن رأی دادن به جمهوری اسلامی، نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر. گو که آقای خمینی گفت پدران ما حق نداشتن برای ما تعیین تکلیف کنن، بنابراین این حرف ایشون شاید برای این دوره هم صادق باشه، نسل جدید بگه آقا اون موقع رأی دادن الان ما موافق نیستیم، ولی به هر حال تا الان این کار اونچنان در سطح گسترده نشده. یعنی پس میگه آقا ما رأی داده مردم، ما هم یک حکومت اسلامی هستیم، به قول آقای نقدی اینجا گفته ما تا زمانی که بینی همه ابرقدرت ها رو به خاک مذلت نکشانیم بر جای خودمون هستیم، از پا نخواهیم نشست. درست، بنابراین یه همچین حکومتی احتمالا خب شما رو بر نمیتابه، یعنی افکار شما با خط و ربط اون حکومت سازگار نیست. اشکالش کجاست؟ خب شکی در این مسئله نداشته باشم، توی گفتم هیچ دیکتاتور و مستبدی با هیچ نوع آزادی سیاسی و اجتماعی میونه خوبی نداره. قبل از اینکه ادامه بدیم به این صحبت، یه نکته کوچیکی رو می‌خواستم بهش اشاره بکنم آقای چالنگ، اگه اجازه بدید. خواهش می‌کنم، بفرمایید. ببینید، بذاریم ببینیم اصلا این برنامه سفر به سازمان ملل و این شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل که هر سال در این وقت این ماه مبارک انجام میشه اصلا واسه چیه؟ شما اگه به تاریخچه سازمان ملل یه نگاه کوچیکی داشته باشید، سازمان ملل به نظر من، و مطمئنم که شما به این هم واقف هستید، سازمان ملل درست شد بعد از جنگ جهانی دوم بر مبنای فکری یک گروه شخصیت ها و سازمان های و خیلی قوی و قدرتمند مالی که برای پیشبرد اهدافشون، و اینا کسانی هستن که حکومت تعیین میکنن، سازمانی رو وجود آوردن به اسم سازمان ملل که از این به عنوان یک اهرم استفاده بکنن. و اگه شما نگاه کنید در 50-60 سال گذشته اکثر رهبرای تازه به حکومت رسیده دنیا و رهبرای و رؤسای جمهوری دیگه در این مجمع شرکت کردند، و این رو اکثرا به عنوان یک تریبون، من به نظر من استفاده میکنم، یک تریبون است که سیاست‌های خارجی اون کشورها رو مشخص بکنن. مثلا اگر آقای کاسترو در بعد از پیروزیش به سازمان ملل رفت، یا نیکیتا خروشچف در زمانی که تغییرات سیاسی در کشورش به وجود آورد به سازمان ملل رفت، از اون تریبون استفاده کردن برای بیان خواستا و سیاست‌های. بله، خب این تاریخچه سازمان ملل است، بفرمایید. و الانم بله الان عرض می‌کنم خدمتتون، و رؤسای جمهوری ما هم همونطور که رئیس جمهور قبلی استفاده که عرض کنم سوء استفاده از این تریبون می‌کرد برای بیان سیاست‌های خارجی کشورمون، آقای روحانی هم از همون روش داره استفاده میکنه. ولی اینکه عکس العمل سازمان ملل و کشورهای غرب در مقابل این پیشنهادات آیا در راه و همراهی با حکومت ایران خواهد بود یا نه، من شخصا هیچ امیدی به این ندارم. امید که چه ارز کنم، امیدم نباید داشته باشم که غرب و کشورهای غربی و سازمان ملل
این نتیجه برسه که این سیاست ها یا این حرف های ظاهری حکومت در حال حاضر و اون کاری که اون حرفی که رهبر کشور آقای خامنه ای به پیروی از رهبر راحلشون زدن که ایشون جام زهر رو خوردن و هیچ کم نگو بالا چشمت ابروز بعد از اون همه ضررها، ایشون هم تصمیم گرفتن و پیشنهاد دادن که یک نرمش قهرمانانه و شاید نرمش اینقدر باشه که دایره بشه این سیاست. ولی من مطمئنم که کشورهای خارجی یا غرب یا آمریکا در رأس آن به هیچ عنوان نه اطمینان نه و نه امیدی دارن به تغییرات اساسی در سیاست ایران که بخوان با این حکومت یا این نظام کنار بیان. این پرسش رو مطرح میکنیم با آقای حسن اعتمادی، اما اشاراتی هم بکنم. آقای کیکاووسی اشاره کردن، ایشون در دهه 60 نیکیتای خروشچف رهبر شوروی رهبر وقت شوروی سابق، از جمله کاری که کرد در سازمان ملل کفشش رو در و روی تریبون سازمان ملل زد، امیدوارم تصویرش رو داشته باشیم بعدا، و همینطور نطق طولانی مدت آقای کاسترو در سازمان ملل متحد چندین ساعته، از جمله آخرین نطق آقای قذافی که یادمون هست کاغذهای سخنرانیش رو پاره کرد و توی صورت رئیس وقت سازمان ملل، هیئت رئیسه سازمان ملل پرت کرد، از جمله آقای رجایی رئیس جمهوری وقت جمهوری اسلامی که به سازمان ملل رفته بود ساق پای خودش رو در اونجا نشون داد، به عنوان اینکه در زمان گذشته در زمان شاهنشاهی در ایران شکنجه شده بود، و از جمله تر اینکه آقای احمدی نژاد هم مدعی معجزه‌ای در سازمان ملل شد که حاله نور دور سر خودش دیده، و اتفاقات دیگه. برخی از رهبران کشورهای آسیا و آفریقا چه اقداماتی کردن طولانی تر از وقت برنامه ما هست. جهان غرب اعتماد نمی کند حتی با حضور آقای روحانی در سازمان ملل، سخنرانی ایشون و اظهاراتی که تا این لحظه کردن و نرمش قهرمانانه رو جدی نمی گیرن. این سخن آقای کیکاووسی هست. آقای اعتمادی چنینه یا سیاست یک بازی است به داد و دهش است، یه چیزی میدن یه چیزی میگیرن؟ قطعا این سیاست به دو بستان است، یعنی یک مسیر دو طرفه است و هر طرف هم سعی میکنه بر اساس منافع خودش این مسیر رو طی بکنه. طبیعتا با شواهدی که در ایران وجود داره و ما همین امروز شاهد اون هستیم که چگونه سایر مسئولین و سران جناح غالب به نظر من در ایران، یعنی جناح نیروی وابسته به سپاه پاسداران و امنیتی ها که بر اساس درخواست این روزهای آقای خامنه ای حتی و جناب آقای روحانی که میخوان که در عرصه سیاست دخالت نکنند و همچنین در عرصه اقتصاد تا یه حدی کمک بکنند به دولت، محافل غربی به اونها نگاه میکنند. امروز به طور مثال معاون ستاد کل نیروهای مسلح سردار سید مسعود جزائری رسما اعلام کرده که ما هیچ گونه اطمینانی به سیاستهای امریکا نداریم و طبیعتا با تردید به موضع‌گیری های دولت امریکا نگاه میکنیم، چرا که امریکا همواره سیاست های سلطه‌گری خودش رو و به اصطلاح تهاجمی خودش رو نسبت به تمام جهانیان ثابت کرده. یا به طور نمونه جناب آقای سفار هرندی مشاور فرهنگی سپاه پاسداران نیست از بیان مواضع ضد امریکایی خودشون به هیچ وجه کوتاه نمیان. آقای هرندی هم اشاره کرده است که تا زمانی که ایران وجود داره و حزب الله لبنان، سوریه شکست نخواهد خورد. خب آقای اعتمادی ببینید سوال همینه، اینها بر چه اساسی هست؟ بر اساس مصالح اقتصادی هست، مصالح گروهی باندی هست، یا مسئله ایدئولوژیکه؟ چون من اقتصادی میگم چون برخی از کارشناسان اقتصادی و اجتماعی و کارشناسان امور ایران معتقد هستند که چندین گروه در ایران از جمله باندهایی در سپاه پاسداران جاهای دیگه، اینا از وضعیت موجود استفاده اقتصادی دارن
یعنی با اقتصاد ایران در دست این هاست و نگران این هستن چنانچه باز بشه روابطی از معاملاتی که با چین هست یا هر چیزی. انگیزه اینا چیه؟ این که ایدئولوژیک اسلام و کفر و این صحبت هاست یا این که همین مسئله اقتصادی این باند هاست؟ من فکر میکنم که هم در عرصه به اصطلاح منافع گروهی و جناحی و به قول شما باندهایی که در رژیم هستن و به قول بنده هم اینطور، البته قطعا سیاست های بین المللی هم بدون تاثیر نیست. تضادهایی که بین روسیه و چین از یک سو با کشورهای غربی و در رأس اونها امریکا وجود داره، قطعا در تصمیم گیری ها و سیاست های بین المللی جمهوری اسلامی ایران هم تاثیرگذار خواهد. به طور مثال اون چرا که من خدمتون عرض کردم، جناحی که سپاه پاسداران امروز در ایران نمایندگی اون رو میکنن، خارج از تعصبات ایدئولوژیک و گرایشات مذهبی که میتونه در بین برخی از افراد وابسته به این جناح باشه یا هر جناح دیگری از حکومت، اما روزه فقط منافع اقتصادی و قدرت سیاسی است که عامل تعیین کننده است. و به همین خاطر با توجه به نقش سپاه پاسداران و با توجه به اینکه امروز جناح بندی های درون رژیم از جمله اصلاح طلبان و حتی شاید به طور تلویحی ما در آقای خامنه ای هم این گرایش رو ببینیم که به نوعی سعی می کند که نوعی تعادل رو در بین جناح به وجود بیاره، خطاب به نیروی سپاه پاسداران نکاتی رو بیان می کنند بدین معنا که اونها در زمینه اقتصاد و در زمینه سیاست دخالت کمتری رو داشته باشن. اما واقعیت اینه که سپاه پاسداران و سرداران سپاه میدونن که منافع اقتصادی اونها فقط در ایجاد به اصطلاح هرج و مرج، ایجاد جنگ، ایجاد درگیری هایی که در منطقه امروز ما شاهدش هستیم میتونه موقعیت اونها رو تثبیت بکنه. خیلی ساده است، سپاه پاسداران زمانی میتونه اهمیت خودش رو در عرصه سیاست ایران و منطقه‌ای و بین المللی به اثبات برسونه که در منطقه و در ایران جنگ و آشوب وجود داشته باشه. به آقای کیکاووسی همین پرسش هست، یعنی این مخالفت، اینی که شما اشاره کردید، گفتید که غرب اعتماد نمیکنه. بله اعتماد نمیکنه. از طرف دیگه اما بدبستون هست، اونطور که آقای اعتمادی گفت، در عرصه سیاسی شوروی نه آمریکا رو باور میکنه نه آمریکا شوروی رو، ولی با هم روابطی داشتن و همینطور با کشورهای دیگه. در مورد حکومت ایران هم ممکنه همین باشه. اما اون چی که در تهران ایران باز میداره این حکومت رو دستکن در عرصه نقض حقوق بشر بی تفاوت باشه نسبت به هشدارها و محکومیت‌های غرب، این ناشی از چیه؟ یا نزدیک شدن به غرب یا باز کردن در به سوی جهان، این ناشی از چیه؟ ایدئولوژی، مساله اقتصادی، هر دو هست، دستای خارجی هست اونور بازی، روسیه چین. خب آقای چالنگی، باز قبل از جواب به سوال شما یک نکته کوچیک رو خدمتتون عرض کنم. من متاسفانه یا خوشبختانه جزو اون گروه افراد هستم که اعتقاد زیادی به سیاست و توطئه داره، توطئه در سیاست. و دارید یا ندارید؟ ببخشید، اعتقاد دارم به اینکه توطئه یا به قول این حضرات غربی ها conspiracy theory، تئوری توطئه رو من بهش اعتقاد دارم. ما بیننده انگلیسی زبان نداشتیم براشون ترجمه کردید به انگلیسی. به هر حال نمیخوام از کلمات انگلیسی زیاد استفاده بکنم روی این اساس، ولی اینو و به اینم اعتقاد دارم و برای من حداقل تفهیم شده که کشورهایی مثل ایران یا اکثر کشورهای جهان سوم چیزی نیستیم جز اون جایزه های برنده های این بازی توطئه در جهان که همیشه در حال در دو قطب بوده، هنوزم دو قطب هست، منتها قطب های سوم و چهارم هم به این بازی اضافه شده. در نتیجه
اتفاقاتی که در ایران میفته و یک بارم در گذشته من اینو یه مثال زدم. اوضاع ایران در حال حاضر قدرت اصلی اقتصادی و اجرایی، اینو همه فکر کنم تا الان دیگه به شتمینا دارن، در دست سپاه. رهبری خط میده، هرشنری از رهبری هست، ولی در تا اونجایی که به منافع سپاه آسیبی نرسونه. و اینو اگه بخوایم یک جوری، یعنی دارید میفرمایید قدرت اصلی و مرکزی در دست سپاهیان هست؟ این نظر منه. این من به این نتیجه رسیدم. و بعد اگر بخوایم یک تشابهی که متوجه بشیم چقدر اوضاع کشور ما سخت و خرابه، مثل این میمونه که شما قدرت حکومتی آمریکا رو بدن دست مافیا که دارای ارتشی به اون عظیمی و قدرت و صاحب اونچنان ثروت باشه. و در ایران این اتفاق افتاده متاسفانه. مافیا بر سر قدرت، و متاسفانه در خیلی از کشورهای جهان سوم این اتفاق افتاده، ولی ایران یکی از معدود کشورهای مهمی است در جهان. و اینو من نه به خاطر اینکه ایرانی هستم یا برنامه ایرانی میگم، اینو فکر میکنم جهان بهش واقفه که این نقطه، این چارچوب جغرافیایی اگر درست به زیر کنترل در نیاد و اساسی به وجود نیاد، خطر به وجود اومدن جنگ سوم، اگر جنگ سومی به وجود بیاد که قبل بریزیش هست، از همین نقطه خواهد. حالا این یک بحثی است که ما نمیدونیم واقعا جنگ سوم اگر ایران هرچه بشه خواهد شد یا نخواهد شد. و منتها پرسش من این هست آقای کیکاووسی، سیاست به دبستونه اونطور که آقای اعتمادی هم اشاره کردن، شما اعتقاد دارید بر اساس مستنداتی که هست که غرب اعتماد نداره به تهران؟ بله، این بسیاری حرفی است که پایه ها و اساسی داره بدون هیچ تردید. ولی این دوتا وقتی کنار هم هستن، یعنی بارها همین آقای پرزیدنت اوباما خواسته که مذاکراتی انجام بشه، غرب همینطور، بقیه کشورهای غربی قرار با آقای ظریف و وزیر خارجه انگلیس هم دیدار کنن در نیویورک، سفارت ها رو احتمالا باز کنن و و و چیز. این اتفاقات اینا ممکنه اتفاق بیفته، برای اینکه عرصه سیاست هم اونطور که گفتین هم توطئه درش هست، هم همه چیز درش هست. اعتماد هست، بی‌اعتمادی هست، دوستی هست، دشمنی هست، یه روز اینه یه روز اون. اینو چطور تعبیر میکنین؟ یعنی سفر آقای روحانی رو با توجه به این واقعیت ها در عرصه سیاسی چطور میبینید؟ دست کم در مورد وضعیت حقوق بشر. درسته، من میخواستم به این قسمت برسم بعد از اون پیش درام. اگه کوتاه بفرمایید ممنون میشم. کوتاه خدمتتون عرض کنم. 100% با تو موافقم، همچنین با آقای اعتمادی که در سیاست بده بستونه و در کوتاه مدت با این، همونطوری گفتم، با استفاده از تریبون سازمان ملل که آقای روحانی سیاست های نرمش رو به دنیا معرفی خواهد کرد، مطمئنا نرمش هایی از طرف غرب خواهد بود، مطمئنا برای کوتاه مدت بدبستونهایی خواهد شد، ولی این بدبستونها و توافقات که باعث ناراحتیه شاید تعداد زیادی از ایرانی های مخالف حکومت بشه، ولی این بدبستونها موقت خواهد بود برای ایجاد یک تغییر و تحول و امنیت موقت تا اینکه ادامه بدن به تغییرات اساسی در ایران. همونطور که قبلا خودتون اشاره کردید، قذافی و صدام حسین هم تمام این نرمش ها رو نشون دادن، موافقت ها رو انجام دادن، با غرب کنار اومدن، سفارت خونه باز بود، همه کارا رو کردن، ولی آخر سر سیاست نهایی این بود که اینا باید از این بازی خارج بشن و همین سیاست یا بازی رو برای ایران هم در نظر خواهند داشت. چون شما الان خودتون گفتین آقای نقدی، یکی از سران سپاه، چنین حرفی رو زده در کنار این آزادی زندانیه که اخیراً داده شده. کشور ما مملکت یک شهر و چهل کلانتره و نمیتونن اعتماد بکنن تا زمان یک قدرت قوی مرکزی در مملکت به وجود نیاد. سپاسگزار هستیم آقای سیامک کیکاووسی عزیز، با سپاس بسیار از شما. تشکر. در نیمه دوم برنامه آقای فرد صابری به ما خواهند پیوست و آقای حسن اعتمادی همچنان با من و شما خواهند بود تا لحظاتی دیگر.
میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا لندن. در نیمه دوم این شماره تفسیر خبر آقای حسن اعتمادی با ما هستند، همچنان که در نیمه اول بودند ایشون با من و شما، و آقای فرد صابری تحلیلگر سیاسی نیز از استکهلم سوئد، ایشون هم به ما پیوستند. سلام میگیم به شما فرد عزیز. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب چارنگی و تمام بینندگان شما، و سلام عرض میکنم خدمت مهمان شما آقای اعتمادی. آقای صابری اجازه بدین، چون این نکته با توجه به کلمی بودن شما که برای ما مثل همه هموطنان دیگه‌مون و پیروان همه ادیان علاوه بر اینکه محترم هست، غنیمت هست این فرصت برای ما که بپرسیم همراهی نمایندگان کلیمیان ایران یا ایرانیان کلیمی با آقای روحانی جزء همراهشون هستند، این واقعا یک اقدامی خوب جالب میتونه باشه، اما بیشتر چه جنبه‌ای داره از نظر شما؟ جناب چارنگی، اولا که آقای روحانی اولین کسی نیست این کاری کرده، آقای احمدی نژاد هم این کاری کرده، هم از کلیمیان، هم از مسیحیان، هم از زرتشتی ها با خودش همراه میکرده به میبرده سازمان ملل، و آقای روحانی این دفعه یک کلیمی که مسئول کلیمیان در داخل ایران هست ایشونو با خودش میبره به اونجا. من فکر میکنم این بیشتر جنبه تبلیغاتی داره که بتونه مسئله تبلیغاتی این مسئله رو بیشتر بکنه تا بخواد به اون تعاملاتی که خودش بارها گفتم یا نرمش قهرمانانه‌ای که آقای خامنه‌ای گفتم بتونم به اون نرمش قهرمانانه بیفزایم. حالا چرا باید این واقعا خب کسانی مثل شما یا تحلیل‌های به این شکل از طرف خیلی‌ها که میگم گروه‌های مختلف در داخل و بیرون به تحلیل‌های بدبینانه تعبیر میشه؟ بگذاریم از این نکته که خیلی‌ها میگن که آقا ایران یا جامعه ایران بعد از 34 سال متحول که میشه از آیت الله خمینی به حسن روحانی تازه رسیده، این نکته هم هست. حتی بسیاری از کسانی که منتقد حکومت بودند اما فرض کنید برای آقای کروبی یا میرحسین موسوی سینه چاک میدادند، یعنی تحولی که این سیر تحول، این رو راجع بهش صحبت میکنیم که چرا اینقدر کنده در ایران. اما واقعا این تحلیل ها اومدیم واقعا راست گفتن، از کجا چه شواهدی دارید که اینا نمیخوان عقب نشینی بکنن، تغییر سیاست بدن؟ چه ببینید جناب چارنگی، شما به خاطر اینکه تغییر سیاست بدی باید در وهله اول شفاف باشی با مردم خودت، باید با مردم خودت تعامل بکنی. جمهوری اسلامی متاسفانه با مردم خودش تعامل نمیکنه، با مردم خودش کنار نمیاد، حال میخواد با جامعه جهانی کنار بیاد. دیوان جمهوری اسلامی زمانی که میخواد با جامعه جهانی کنار بیاد، آیا اون سه مسئله بزرگ یعنی تحریم، مسئله خاورمیانه و مسئله اتمی ایران رو میتونه با جامعه جهانی کنار بیاد؟ شما اگه امروز نگاه بکنید وزیر امور خارجه کانادا خیلی شفاف سخن گفته، به صحبت از مسئله حقوق بشر گفته، تو زمانی که سیاسیون شما پرن در زندان‌های ایران با 8 نفر آزاد کردن زندانی، اون هم فقط خانم ستوده بقیهش اصلاح طلب بودن، آیا فکر میکنید که همچین تعاملی رو دوباره جامعه جهانی گول خورد با اشینا؟ من بعید میدونم، و میدونم کسایی هستن که اینو شفافیت میخوان از آقای روحانی. شاید آقای روحانی میخواد قدم به قدم جلو بره و با قدم برداشتن آرام آرام این مسئله رو جلو ببرید، ولی من فکر میکنم به خاطر اینکه قدم هم برداری تو باید اول قدم ها رو در داخل کشورت برداری، با مردم خودت تعامل بکنی، با اپوزیسیون تعامل بکنی. اینا مسائل اولیه است، نه اینکه شما بریم با آمریکا یا با غرب بخواید تعامل چی میخواید بکنید. تعامل کردن با غرب اینه که شما در رو باز بکنید به اینا بیان سر مسئله اتمی ایران نگاه بکنن. تعامل کردن با غرب اینه که دست از تروریست بین‌المللی بردارید. تعامل کردن اینه که دست از مسئله سوریه بردارید، بیاین بیرون با پول دادن به حزب الله لبنان و
با این کشور و با اون کشور تروریست پروری، اینا رو دست ازش بکشی. اینو بهش میگن اگه میخوای تعامل بکنی اول بیا سر این مسئله کنار بیای، اینا نه که بیاین یک مرتبه بخوایم بیاین یک کلیمی رو یا یک مسیحی یا یه زرتشتی یا هر دین دیگر رو با خودت همراه بکنی ببری سازمان ملل به صورت تبلیغات. شما خودتون میدونین که آقای پرزیدنت الان یادم رفت، آقای خاتمی هم کرد اگه شما یادت باشه با یک تئوری تمدن ها رفت اونجا. به کجا رسید؟ هیچ جا. حالا آقای روحانی میخوان با این تبلیغات برن، من فکر نمی کنم به جایی برسن. خب آقای اعتمادی عزیز، این صحبت نظر تو تفسیر آقای صابری رو شنیدید. از اون طرف من باز برمیگردم به حرف آقای نقدی که به هر حال بسیج، سرتیپ بسیجی محمد رضا نقدی گفته که همون حرفو اومدن حرفای آقای خامنه ای رو یه دی گفتن، صلح امام حسن با معاویه بوده که این برای شیعیان آشناست، امام دوم شیعیان با معاویه پدر یزید که بعدها برادر ایشون رو میکشه در کربلا، صلح میکنه. حالا خیلی اومدن تعبیر کردن که حرفای آقای خامنه ای نرمش قهرمانانه همون صلح امام حسن هست. آقای نقدی، محمد رضا نقدی گفتن خیر این حرفا نیست، هر کی این تعبیر کرده ملت تو دهنش میزنه و ما تا ابرقدرت ها رو همشون، نه یکی دوتا استثنام نداره، همه بینی همه ابرقدرت ها رو به خاک نکشونیم از پا نخواهیم نشست. بالاخره یه تیر تفنگ هم دستش هست بسیجی و همونطوری که در تهران آدم کشتن، بسیاری رو کشتن، یه همچی بابایی همچی حرفی هم میزنه، نیرو هم داره، دست کم در حوزه حکومت صاحب چون این نیروی هست. آیا پیش بردن گام به گام اون چی که آقای روحانی میگه و مورد اشاره آقای صابری بوده امکان پذیر هست در یه همچی نظامی؟ گیرم که آقای روحانی آمده است علی‌رغم همه گذشته‌ای که داشته میخواد یه هدفی رو پیش ببره، همونطوری که خاتمی میخواست ببره یا هر کس دیگه ظاهرا. آیا شدنی هست؟ سوال من اینه. بله، من پیش از این به آقای فرید صابری سلام عرض میکنم. ببینید جناب چلنگی عزیز، همین امروز نماینده ولایت فقیه در سپاه پاسداران توضیح میده که مسئله این نرمش قهرمانانی که رهبر بهش اشاره کردن به هیچ عنوان به معنای نوشیدن جام زهر نیست، چون که میدونید که این مسئله نوشیدن جام زهر بسیار شایع شده در بین ایرانیان در خصوص این سیاست ظاهرا همراه با نرمشی که نشون میدن. ایشون تاکید کرده است که به هر حال سیاست در دورهای متفاوت شکل‌های مختلفی به خودش میگیره و قطعا ما اون خصومتی رو که با امریکا داریم همواره اون رو مورد توجه خودمون قرار میدیم. در نتیجه همونطور که شما اشاره کردید هیچ نشانه روشن و مشخصی درباره این که واقعاً هم غرب و هم جمهوری اسلامی ایران قصد داشته باشن که به یک صلح دائمی و به یک آشتی ریشه‌دار دست پیدا بکنن تا کنون وجود نداره. من در دور اولم خدمتتون عرض کردم. فرمودید. بله، که در اهدافی رو که آقای روحانی برای شرکتش در جلسه سازمان ملل در نظر گرفته ما هیچ گونه مورد تازه و به اصطلاح مورد چشمگیر نمی‌بینیم. بله آقای روحانی، بس من میگم عذر میخوام. خواهش میکنم. آقای اعتمادی عزیز. جانم. با پوزش. پرسش من این نیست. اون حرفا رو خواهند زد. پرسش من این هستش که این تجربه وجود داشته. آقای خاتمی آمد گفتند که میخواهد چنین کند چنان کند ظاهرن. اما ظاهراً عملاً نشد. آخر کارم گفت ما رئیس دفتری بیش نبودیم. حرف من این هستش که فرض کنیم یک مدل بالاتر از آقای خاتمی هست، این آقای روحانی آیا الان شرایط جوری هست که بتونه اون هدف‌ها رو پیش ببره با توجه به حرفای مثل این حرف ایشون؟ ببینید همین آقای نقدی چه حرفی زده، قطعاً خوندید. بله. ایشون گفته که نرمش قهرمانانه تعبیر ایشون هست از حرف رهبر جمهوری اسلامی. بله. نرمش قهرمانانه یعنی در مقابل دشمنی که از رژیم جنایتکار و قاسب صهیونیستی دفاع می کند
آنگاه که تقاضای مذاکره دارد، یعنی اوباما، در مقابلش بر ایستادگی انقلاب برای محو اسرائیل تاکید شود. کاملا روشنه، این که دیگه نرمش نیست اصلا. خب همون چیزی که احمدی نژاد میگفت، یعنی اگه آقای اوباما اومد گفت میخوایم مذاکره کنیم که گفته، ایشون میگه نخیر آقا، اسرائیل الا بلا باید از بین بره، یعنی همون حرف احمد نژاد که پس گرفت. خب در مقابل یه همچین جریاناتی، من حرف من اینه شدنیست، یعنی اینی که امید داشت که آقای روحانی مثلا، فرض کنید از کجا میشه امید داشت پس فردا نیان باز یه عده دیگه رو، یه جناح دیگه بیاد بگیره بفرست زندان؟ من حرف دنبال این دارم میگم. آقای شلنگی بذارید من جواب شما رو به یه فرم دیگری خدمتون عرض بکنم. من فکر میکنم تنها ضمانتی که وجود داره برای اینکه ما خوشبین باشیم به این ادعاها و این ادعاهایی هم که داده میشه همه اینا قابل اجرا باشه، شرط اولش اینه که امروز سپاه پاسداران اعلام انحلال بکنه و رسما اعلام بکنه که در عرصه سیاست ایران هیچ گونه دخالتی نخواهد داشت و این یه امر محاله، یعنی شوخی با جامعه جهانی است. یعنی تا زمانی که به قول جناب عالی نقدی ها و تیمسار جزایری ها، سردار جزایری ها و آقای صفار هرندی رسما یک روز قبل از سفر آقای روحانی مواضعی رو میگیرن که به امریکا هشدار میدن که اگر شما بخوای به ایران حمله بکنی، آقای هرندی میگه در هم روز اول 30,000 کشته رو دست شما خواهد بود، خطاب به امریکایی هم میگه، در شرایطی که جناب جزایری، سردار جزایری مطرح میکنن که ما هیچ گونه اطمینانی به امریکا نداریم، بنابراین سیاست مماشات یا سیاست دوستانه با امریکا از طرف حکومت اسلامی ایران یک امر محاله. طبیعتا هم امریکایی ها در این مرحله تشخیصشون این بود که این تاکتیک رو اتخاذ بکنن و استقبال بکنن از پیشنهاد آقای پوتین برای مسئله سوریه و در این حال استقبال بکنن از آقای روحانی برای ارائه و ادعاهای جدیدی و نشون دادن نرمش ظاهری در عرصه سیاست خارجی حکومت اسلامی ایران. اما هم امریکا میداند که حکومت اسلامی ایران ظرفیت چنین سیاستی رو نداره، یعنی سیاست سازش و دوستی با امریکا و غرب، و هم ایران میدونه که غربی ها به اونها اطمینان نمی کنن، ولی هر دوی اینها احتیاج به این داشتن که بتونن فرصت هایی رو به دست بیارن برای پیشبرد اهداف سیاسی. خب آقای فرد صابری عزیز، اگر آمریکا میدونه که این حکومت ایران ظرفیت لازم رو برای برقراری روابط درست ها چه که هست بر اساس مسائل ملی نداره، این اصرار اداره اوباما برای مذاکره، پیامدهای مذاکره هر چه که هست، اینها چیه؟ اینا ناشی از چیه؟ اونورم که تهران هم بی اعتماد هست به آمریکا. ببینید جناب چالنگی، آقای اعتمادی فکر کنم درست شرح دادن، ادمنستریشن آقای اوباما سالهایی که دنبال این بودن که باید با ایران تعامل کرد، لابی های جمهوری اسلامی، فشارهایی که تو کنگره به تو سنا میارن و معتقدن که این آمریکاست که کوتاهی میکنه. آقای صابری جانم عزیز بفرمایید، ادامه بدید. اینی که باید بره پای تعامل. خوب آقای اوباما این دفعه رفته پای تعامل و گفته آقا من پای تعامل هستم، بیاین ببینیم چی میخوایم بگیم. ولی آقای روحانی همونطور که اولم خدمت شما گفتن با یه دوگانگی بزرگی روبروست. از یک طرف میگه من تمام چیزها رو از آقای خامنه‌ای دارم، یعنی برای مسئله اتمی دستورات از آقای خامنه‌ای دارم، از طرف دیگه فرمانده بسیج و نمیدونم وزیر دفاع یه چیزی میگه، بعد هر کدومشون به یه صورتی داره صحبت میکنه. یعنی این دوگانگی در ادمنستریشن آقای روحانی وجود داره. یعنی آقای روحانی داره میره پای این میز مذاکره بشینه ولی خودش چیزی در دستش نداره، فقط میخواد با حرف بره جلو. به خاطر همین من میگم آقای روحانی موفق نخواهد از این کار در اومد، به خاطر اینکه غربی ها این مسئله رو میدونن و همینطور که شما اشاره کردی مسئله آمریکا به دولت آمریکا، ولی این فرصت رو میخوام بهش بدن که آقا بیا جلو ببینیم چی میخوای بگی.
من گفتم خدمت شما جناب چالنگی، وقتی شما با مردم خودت اول تعامل بله نمیکنید اون یه بحثه. حالا ببینید آخه یک بحثه، اول من ترجمه کنم، ادمینستریشن که ایشون اشاره میکنن حتی یه بیننده عزیز ما معنیشو نداند، وظیفه دارم بگم همون اداره یا حکومت یا دولت یا دولت اوباما یا دولت آقای روحانی. ببینید بس بسر این هستش، مسئله اینه. ببینید هم تهران به واشنگتن بی اعتماده، هم واشنگتن اونطور که شما میگین بی اعتماد هست، هم سیاست همونطور که آقای اعتمادی شما و بسیاری میگن عرصه بدبستون هست. ده. اینا درست، خب مذاکرات میشه انجام بشه یا هر چیزی، اما دو نکته هست این وسط. یک نکته این که حکومت ایران اونطور که در تبلیغاتش گفته میشه، خب سعی میکنن اینو وانمود کنن که یک پیروزی است، یعنی آمریکا مثلا تقاضای مذاکره میکنه، و این یکی. و دو، اساسا برقراری رابطه بین آمریکا و ایران، خب مسئله و من قطعا باز شدن درهای ایران به روی بازار جهانی، به روی کشورهای دیگه، پیامدهای بسیار بسیار مثبتی برای مردم ایران داره، یعنی برای سفره مردم، اقتصاد فشارش کمتر خواهد شد. اما تضمین کننده بقای یک حکومته، چون ما دیدیم به دوستان نزدیک آمریکا حتی روزی واشنگتن علیهشون موضع گرفت، مثل پادشاه فقید ایران، مثل حسنی مبارک، مثل بسیار دیگه. بقای حکومت در اینه، برقراری روابط با غرب. آقای روحانی زمانی که اومد سر کار با یک روی کرد دیگری اومد سر کار، یعنی با یک استراتژی به قول خودش جدیدی اومد سر کار، یعنی نه با اون حرفای بسیار تند آقای احمدی نژاد، بلکه بسیار آرومتر و خیلی خندانتر اومد جلو و میخواد این کار انجام بشه. ولی بحث سر آیا میشود یه همچین کاری رو انجام داد؟ من گفتم وقتی شما با ملت خودت آشتی نکردی، آشتی با جامعه جهانی اصلا معنی نداره. شما اول باید با مردم خودت آشتی بکنی. نه ببینید، خیلی از کشورها و حکومت‌ها اصلا با مردم خودشون به تعبیر شما آشتی ندارن، اما با آمریکا، با تمام کشورهای آزاد جهان هم ارتباط دارن. این هیچ منافاتی نداره، یعنی اینکه مسئله آشتی نیست، مسئله اینه که مثلا فرض کنید حکومت شوروی با مردم خودش آشتی نداشت، آلمان شرقی یا بقیه جای دیگه. این دو تا بحث جداگانه است. حرف من این هستش که فرض کنیم با علارغم سرکوب‌های داخلی، علارغم بگیر و ببندهای داخلی، گیرم روابطی هم برقرار بشه، این تضمین کننده بقای حکومت، چه هر حکومتی، هر حکومتی، چون گفته میشد چندین سال پیش اگه یادتون باشه مرتب حکومت ایران پشت پرده ضمانت میخواست از آمریکا که برای براندازی حکومت ایران کار نکنه. این قبلا بوده که اصلا همچی حرفی رو که هیچ دولتی نمیتونه بزنه، یعنی که بگه آقا ما برای براندازی شما تعهد میدیم کار نکنیم، برای اینکه این تایید این هستش که لابد کارهایی میتونه بکنه یا میکنه، ضد قانون. حرف من این هستش، گیرم که برقرار شد روابط، آشتی کرد، این چه خواهد شد؟ بفرمایید. ببینید جناب چرنگی، من خدمت شما گفتم اگر دفعه پیش آقای خاتمی اینو میرفت پشت پرده میگفت، آقای روحانی الان داره میگه، داره فشار میاره، میگه شما تحریما رو برداریم، همش مسئله سر تحریم هاست، به خاطر اینکه فشار اقتصادی رو ایران هستش. وضعیت فرق کرده، وضعیت ایران اگر در زمان آقای خاتمی با یک مسئله روبرو بود، با چندین مسئله روبروست جناب چالنگی، با مسئله خاورمیانه روبروست، با مسئله اتمی روبروست، با مسئله تحریم روبروست، با سه مسئله بزرگ. خوب حال فرض بکنید شما آقای خاتمی، آقای روحانی برداره اصلا آدمای خود مثلا پرزیدنت فرانجا رو با خودش ببره اونجا، چه فرقی میکنه؟ من بحث من اینه که وقتی آقای روحانی با خودش صادق نیست، با مردم خودش صادق نیست، شما میگین که بره با جامعه جهانی. خب جامعه جهانی که همینجوری قبول نمیکنه، میگی آقا تو اول میخوای با من صادق باشی، خوب تو نبودی صادق تا الان. سر مسئله اتمی تو راه نمیدی که بیان مامورای ما اونجا نگاه بکنن، اینا همه سیاهکاری میکنین شما. خب بر اساس چی باید پای میز مذاکره با اینا رو قبول بکنه و به اینا تو خواستار مذاکره هستن آقای صابری؟
یعنی برای چی قبول بکنه؟ چرا میفرمایید اینو؟ اساسا رسما آقای اوباما خواستار مذاکره است، رسما نه اتحادیه اروپا خواستار درسته، مذاکره. چرا؟ قبول کردن مسئله اتمی ایران، اون چیزی که از طرف ایران عنوان میشه چرا باید قبول بکنه؟ و منظور من بله اینه اینو که بس بر سر همینه، درسته. آره. خب غرب هم این مشکل داره. آقای اعتمادی، بسیار این نظر رو دارن، نزدیک شدن جمهوری اسلامی به آمریکا یا گشایش در روابط ایران و آمریکا، هر پیامدهایی داره، مثبت هر چی که هست، که امیدواریم پیامدهای قطعا مثبتی داشته باشه برای سفره مردم، دست کم پایین اومدن تحریما، برداشتن تحریما. اما خیلی هم این نظر رو دارن که این باعث میشه که کشورهای عرب منطقه بیشتر از واشنگتن فاصله بگیرن و این نزدیکی که با اسرائیل مدت هاست از بابت دشمن مشترک یا خطر مشترک نزدیک ساخته، که واقعیتی است، این رو بیشتر کنه و نزدیکتر کنه به روسها، کشورهای عرب رو، همان گونه که در سوریه چنین بود. این تحلیل تا چند از درست؟ آقای چلنگ، اجازه بدید من به نکته قبلی شما یه اشاره کوتاه بکنم. ببینید، بفرم. من انکار نمی کنم که برای کشورهای مانند ما که حکومتهای به نوعی سرسپرده، حکومتهای غیر ملی بر سر کار هستن و همواره با اعمال زور و فشار و اختناق بر سر کار میمونن، حمایت قدرتهای بزرگ بین المللی برای بقای اونها نقش بازی میکنه. اما نقش مردم و نقش مردمان این کشورها در برابر چنین حکومت‌هایی رو طبیعتا نباید نادیده بگیریم. ما اگر امروز در ایران به طور مثال ما شاهد جنبش‌های اجتماعی وسیع و مردمی در برابر این رژیم نیستیم، با توجه به فشارهای بسیاری که بر روی مردم ایران به وجود اومده و اعمال میشه، نتیجه چیز دیگه است، دلیل چیز دیگری است. در یکی از دلایل لااقل اساسیش این استش که مردمان ناراضی کشور ما آلترناتیو دیگری یا نیروی جانشین ملی دیگری در مقابل حکومت اسلامی ایران نمیبینند که به اون اطمینان بکنن و با حمایت از اون نیرو در برابر این رژیم بایستن. بنابراین رژیم از سوء استفاده از یک چنین موقعیتی، یعنی نداشتن سازماندهی نارضایتی مردم، نبودن یک نیروی آلترناتیو جدی در مقابل خودش، اون بشه. بخش است، اون بخش از مسئله رو که حمایت قدرت‌های خارجی برای بقای خودش رو بیشتر در بسیار خوب. نکته دوم رو بفهمید، چون وقتمون در حال اتمام جناب اعتمادی گرامی. نکته دوم، تا اونجا که من متوجه پرسش شما شدم، اینه که پرسش بسیار روشن، این سیاست نزدیکی آمریکا و جمهوری اسلامی حل مشکلات باعث نزدیکتر شدن عرب به اسرائیل از طرفی و به روسیه از طرف دیگر خواهد شد. تعبیر اینه. کمتر از 2 دقیقه وقته. به نظر من این سیاست بیشتر عرب رو نسبت به سیاست‌های امریکا در خاورمیانه بدبین‌تر می‌کنه و طبیعتاً به نوعی باعث این بی‌اعتمادی میشه و باعث به اصطلاح اختلال در این رابطه خواهد شد. بنابراین به نظر من این سیاست غرب نسبت به نزدیک شدن به ایران به نفعش نیست و قطعا هم به یک چنین سیاستی غرب در نهایت تن نخواهد داد. آقای صابری، کمتر از 1 دقیقه وقت داریم، همین پرسش. منم همینجوری فکر میکنم جناب چلنگی، فکر میکنم که غرب با این سیاستی که داره به پیش میبره بیشتر دوستان خودشو در منطقه ناامید میکنه و دوستانش تقریبا هم ناامید شدن. از مصر و عربستان سعودی و اردن و همه رو شما نگاه بکنید، به نوعی ناراضی هن از سیاست های غرب. به من فکر میکنم که سیاست درستی رو باید غرب در منطقه اجرا بکنه. سپاسگزار هستیم آقای فرد صابری عزیز و همینطور سپاس بسیار آقای حسن اعتمادی گرامی. با سپاس بسیار از هر دو مهمان عزیز. در ضمن شما به دیدن نزدیک هم دیگه زندگی میکنید؟ بله، میبینیم هم دیگه. بله، بسیار خوب، همیشه خوب و خوش و تندرست و شاد باشید، با امید به فردایی بهتر. به پایان این برنامه میرسیم، با امید به روزهایی بهتر، روزگارانی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز
البرز سند و سبلان و آسواری و الوند کو و تابشان بر فلات ایران زمین. دلهایتان شاد، روزگارتان خجسته باد.